بسم الله الرحمن الرحیم. امروز درس ما چپتر پنجم می باشد. در چپتر پنجم ما بحث دیزاین متدولوژی را شما می داشته باشیم. در ابتدا ما از متدولوژی صحبت میکنیم، بعد از این درباره سیستم دیزاین صحبت میکنیم و بخش های سیستم دیزاین که از ساب سیستم می باشه، identifying concurrencies، allocating subsystem می باشه، managing data store و بالاخره handling global resources باشه. What is software design methodology? Many software development projects have been known to incur extensive and costly design errors. The most expensive errors are often introduced in the development process. This underscores the need for better requirement definition and software design methodology. Software design is an important activity as it determines how the whole software development task should proceed, including the system maintenance. خب ببینید، زمانی که ما از دیزاین یک سیستم دست میکنیم، اکثر سیستم‌ها که از با خطاهای بسیار بزرگ مواجه میشن. البته خطاهای بزرگی که در دیزاین میباشد در جریان ساخت یک سیستم که از وجود میآید. خب برای که ما یک سیستم خوب دیزاین کنیم، ما نیاز داریم یک متدولوژی که این متدولوژی عبارت از کارکردهای یک سلسله عملهایی است که با اساس ما میتونیم سیستم خود را تا بخش مینتیننس یک سافتور و بتونیم سیستم خود دیزاین کنیم. البته دیزاین تنها بخش یک اینترفیس نیست، بلکه سیستم دیزاین به این منظور که شما سیستم را از الف تا یا طور منظم و درست دیزاین میکنین تا باشه که سیستم به درستی کار کنه. بعضی اشتباهان دیزاین سیستم را فقط اینترفیس میدونن، در حالی که اینترفیس جزئی از دیزاین است. دیزاین سیستم البته میتونه یک فانکشن همچنان یک دیزاین سیستم بخش از سیستم باشه. بس این خاطر ما باید در دیزاین سیستم خیلی کوشش کنیم که سیستم دیزاین خود درست‌تر انجام دهیم. البته ما باید یک سیستم متدولوژی ها را باید مد نظر بگیریم که به اساس اون متدولوژی ما بتونیم سیستم خود را دیزاین کنیم. The design of software is essentially a skill, but it usually requires a structure which will provide a guide or a methodology for this task. خب ما با خاطر ساخت یک سیستم نیاز به چی داریم؟ نیاز به متدولوژی داریم. خب what is a methodology؟ خب متدولوژی چی گفته میشه در software design؟ A methodology can be defined as the underlying principles. یعنی underlying principles یعنی قوانینی که شما مشخص میسازین که با اساس اون قوانین سیستم ساخته شده. A method can be defined as a systematic procedure for a set of activities. مثلا البته set of activity به این منظور که نشون وقت یک سیستم مثلا یک سافتور میسازین، او عبارت از مجموعه از کارکردهای عملکردهای میشه باشه. شما چی کار انجام یک متد یک طریقه علمی با اون میسازین که به اساس اون قوانین علمی اون سافتور باید کار خود انجام بده. From this definition, a methodology will encompass the methods used within a methodology. So different methodologies can support work in different phases of system life cycle. For example, planning, analysis, design, programming, testing and implementation. خب در هر قسمت یا هر فیز از لایف سایکل یک سیستم که از متدولوژی که از خیلی اهمیت زیاد داره. پس در سافتور دیزاین متدولوژی ما باید خیلی کوشا باشیم که سیستم با اساس یک متدولوژی ما بسازیم. بریم بحث بعدی. بحث بعدی است که سیستم دیزاین. خب چگونه ما سیستم خود دیزاین کنیم؟ خیلی مهم و اساسی باشه. A good system design is to organize program modules in such a way that are easy to develop and change. خیلی گپ بسیار مهم. A good system design. زمانی شما سیستمتان دیزاین، البته سیستمتان ممکن یک دسکتاپ اپلیکیشن باشه، ممکن یک موبایل اپلیکیشن باشه، ممکن یک وب اپلیکیشن باشه، یک سیستم اپلیکیشن باشه. از زمانی شما یک سیستم رو دیزاین میکنین، یک سافتور میسازین، بهترین کارش یا بهترین دیزاینی است که organize the program modules in such a way that are easy to develop and change. که
مدل های سیستم شما طور منظم ترتیب می‌کنید که اونا برای ساختن آسان باشه و همچنین قابل تغییر باشه. مثلا مدل یک سیستم چی میتونه از لاگین یک مدل است، لاگ اوت یک مدل است. ذخیره اجناس در یک سیستم آنلاین این عبارت از یک مدل است. خرید اجناس یک مدل است. شما این مدل های یک سیستم طور باید ترتیب و منظم کنین که با آسانی بتونیم اونا را ساخته بتونیم و همچنین اگر یک تغییرات که بخوایم با وجود بیاید در سیستم بتونیم اساس از ما سیستم خود را تغییر بدیم. Structured design techniques help developers to deal with the size and complexity of program. Analysts create instructions for developers about how to code should be written and how piece of code should fit together to form a program. خب بخش structured design که شما چیکار میکنن درباره سایز و کامپلکسیتی یا مغلق بودن سیستم بر شما نشان میده و انالیسیس کسی که ارزیابی میکنه سیستم اونا چی میکنن؟ اونا یک هدایت یا یک داکیومنتیشن میسازن برای دیولپرها که اونا بتونن سیستم با اساس اون داکیومنتیشن سیستم کد کنن تا باشه که سیستم درست کار کنن. البته ببینید سایز و کامپلکسیتی. سایز یک سیستم خیلی مهم است که بچه انداز سایز می باشه و همچنین کامپلکسیتی به این منظور مغلق بودن، یعنی کامپلکسیتی به این منظور که شما هر چقدر کدتان زیاد شه و اونقدر کامپلکس شه و نه کامپلکسیتی به این منظور که هر چقدر که ماژول سیستم زیاد میشه کامپلکسیتی سیستم یا مغلق بودن سیستم بیشتر میشه. از این خاطر در استراکچر دیزاین که شما تکنیک های استراکچر دیزاین که سایز و کامپلکسیتی پروگرام مد نظر گرفته میشه و کسایی که سیستم انالایز میکنن اونا چیکار انجام میدن؟ اونا یک داکیومنتیشن میسازن یا اینستراکشن میسازن تا باشه پروگرامرها کد درست کنن و این کد با هم احتیاج شه و یک پروگرام درست به وجود بیاره. خب اهمیت این کار چی است؟ If any pre-existing code needs to be understood, organized and pieced together. خب یکی اهمیت ای است که مثلا که اگر کدام کد قبلا وجود داره میتونه قابل درک باشه، قابل ارزیابی باشه، قابل فهمیدن باشه، شما با اساس اون میتونید سیستم پیش ببرید. دوم It is common for the project team to have a write some code and produce original programs that support application logic. خب این بسیار چیز عادی است که شما مثلا تیم پروژکت اونا بشینن با هم کد نوشته کنن و لاجیک اصلی پروگرام در سیستم نشان بدن. این اهمیت خاص خود در سیستم دیزاین داره. یک اهمیتی است که شما میتونید اگر کد قبلی وجود شما با اساس اون درک و فهم بشتن بالای بیشتر ببرین تا بتونید سیستم با اساس اون کد قبلی بسازین دیزاین کنین. و دومی که تیم پروژکت است یا پروژکت تیم که شما بنشینن با یکدیگر و کدهای اوریجینال را بسازن که لاجیک سیستم با شما نشان بده. از این خاطر در سیستم دیزاین اهمیتی سیستم دیزاین خیلی مهم است. خب برای اینکه ما شما یک سیستم را دیزاین کنیم there are many strategies or techniques for performing system. ما دو نوع تکنیک استفاده میکنیم که bottom up approach. خب bottom up approach چی هست؟ سیستم ما از lower level شروع میشه به high level میرسه. The design starts with the lowest level component and subsystem. By using these components, the next immediate higher level component subsystem are created or composed. خب ببینید در bottom approach که هست از سیستم های فرعی یا جزء از سیستم های فرعی مثلا دو چیز من نظر بگیم، مثلا فرض کنید مدیول اول مدیول دوم. با اساس این مدیول های خرد و کوچک شما میتونید که مدیول بزرگ بسازید. در قسمت باتم اپروچ هست که شما کامپوننت های کوچک خرد شما یک جا میسازید و کامپوننت های بزرگ شما میسازید. یعنی لو لول کامپوننت ها یا لو لول ساب سیستم ها یک جا میشه، های لول ساب سیستم میسازن، های لول سیستم میسازن. The process is continued till all the components and subsystem are composed into a single component. خب این پروسس تا وقت دوام میده تا وقتی که شما تمام سابسیستم ها را با هم یک جا بسازین کار کردشانه، بالاخره شما سیستم در کل با وجود بیارین. مثلا از لاگین شروع، لاگ اوت شروع، اجناس خرید اجناس، فروش اجناس، الی که مکمل سیستم با شما طور یک سیستم با وجود بیاره. پس این اپروچ به نام چی یاد میکنه؟ باتم اپروچ یاد میکنه. یعنی از ساب سیستم شما شروع میکنین میرسین به
در کل سیستم، یعنی از کامپوننت های کوچک شروع میکنیم، بالاخره کامپوننت کوچک یک جای میسازین، یک کامپوننت بزرگ سیستم با وجود میاد. Okay. Now, which is the process continue till all the components in subsystem are composed into a single component, which is considered as the complete system. The amount of abstraction grows high as the design moves to more high levels. خب ببینید یک خیلی گپ مهمی گفته شدم. The amount of abstraction grows high as design moves to more high. هر زمان که شما مدیول ها رو با هم یک جا ساخته میرین، این abstraction level است. و مجرد که شما این abstraction level ها رو هر چقدر بیشتری بزرگ شده میره، همونقدر level های های level سیستم بزرگتر شده میره. By using the basic information existing system, when a new system needs to be created, the bottom-up approach strategy suits the purpose. هر زمانی که شما میخواین یک سیستم جدید را بسازین، پس از طریقه چی استفاده میکنین؟ دیزاینتان از طریقه دیزاین که از bottom approach ما استفاده میکنین. میشه باید داشته باشین. هر زمانی که شما سیستم میخواین دیزاین کنین، اگر سیستم جدید باشه، با اساس ریکوایرمنتان شما میتونین که از bottom-up approach استفاده کنین. انشالله که فهمیده باشین. بریم با درس بعد. خب what is the advantage؟ اگر ما از bottom up approach استفاده کنیم، advantage چیست؟ The economics can result when general solutions can be used. خب خیلی ساده بگیم اینجا، اقتصادی تر به شما تمام میشه. یکی از فایده‌اش. دوم، it can be used to hide low-level details of implementation and be merged with top-down technique. خب فایده دومی است که شما میتونین دیتیل تطبیق لول‌های کوچک شما هاید کنین و با تاپ-داون تکنیک اون رو با همچنین یک جا بسازین. بعدا ما شما طریقه تاپ-داون رو یاد میگیریم که تاپ-داون چی هستن. خب فایده دومی است که شما میتونین لو لول‌هایی که در سیستم باتم اپروچ استفاده شده را هاید کنین دیتیلش و با باتم اپ تکنیک تاپ داون استفاده کنین. What is the disadvantage? It is not so closely related to structural problem. هر پرابلمی که مثلا داشته باشه سیستم، یعنی دقیقاً با مسترکچر پرابلم که از قدر مربوط نمی باشه. سوم، high quality bottom up solutions are very hard to construct. خب اگر شما میخواین که یک سیستم بسیار کوالیتی بالا باشه و سیستم و از تکنیک باتم اپ اپروچ استفاده میکنین، این بسیار با شما مشکل می باشه. It leads to proliferation of potential useful function rather than most appropriate ones. خب بهتری است که مثلا شما را با چی بیشتر مواجه میسازن؟ یکی به potential useful function، از فانکشن هایی که مثلا وجود داره شما میتونید به طور کافی از استفاده کنید نسبت به اینکه کدام یکی اینا بهتر قابل استفاده باشه، چون این از طریق ایشی هست باتم اپروچ است، یعنی لول های کوچک لول های بزرگ میسازن. از این خاطر یکی از دیسادوانتاژ امی است. We'll move to next slide. slide بعدی میریم. اسلاید بعدی ما شما یک تکنیک دیگر داریم به نام تاپ داون اپروچ. طور که دیاگرام متوجه هستیم، each system is divided into several subsystems and components. Each of the subsystems is further divided into a set of subsystems and components. This process of division facilitates in forming a system hierarchy structure. ببینید هر سیستم که مثلا از مدیول اول تا مدیول 6، نه هر مدیول که از به مدیول‌های کوچک دیگر تقسیم بندی میشه و این پروسه تا وقت دوامی، تا وقتی که ما یک هایرارکی سیستم از قسمت تاپ داون به دست بیاریم، یعنی از قسمت بالی به دست بیاریم. قبلا در باتم اپروچ بود که شما از مدیول‌های کوچک، از کامپوننت‌های کوچک کامپوننت‌های بزرگ به دست میارید. حالا چی است که شما یک کامپوننت بزرگ به کامپوننت‌های کوچک تبدیل میکنید. The complete software system is considered as a single entity and in relation to the characteristics. The system is split into subsystem and component. خب سیستم در کلی در کل اگرین به سیستم های کوچک تبدیل میشه و سب سیستم تبدیل میشه. This process is continued until the lowest level of system is reached. تا زمانی این پروسه انجام میشه، تا زمانی که کوچکترین لول ها به دست بیاید.
تا ما آخرین لولی که مثلا نیازمند یک ساخت یک سیستم از در ریکوایرمنت یک سیستم گنجانیده شده به اونمو لول به اونمو ساب سیستم وقت زمانی که برسن آخرین لول این پروسه تا اون حد انجام میشه. Now, the design is started initially by defining a system as a whole and then keeps adding definitions of subsystem and components. When all the definitions are combined together, it turns out to be a complete system. سیستم اول به طور کلی مد نظر گرفتم از چی میشه که مثلا یک نفر میگه ما میخوایم سیستم خریداری آنلاین بسازیم میشه به طور کلی. بعد از این سیستم به حصه‌های کوچک تبدیل میشه تا وقتی این پروسه انجام میشه تا وقتی که مثلا با آخرین مدول یا با آخرین کامپوننت برسه. زمانی که آخرین کامپوننت با وجود آمد در ریکوایرمنت خلاص شد و واضح شد که کامپوننت هم شامل استراکچر میشه. این صورت با شما گفتم اینه که this is a top down approach. مثلا در کل سیستم از آنلاین خریداری آنلاین شما از خریداری آنلاین شروع میکنید میگین که مثلا سیستم باید اجناس ذخیره شود، اجناس فروخته شود، برآورده اجناس شود، حتی ای که مثلا کوانتیتی اجناس چقدر باشه، چقدر فروش شود، چقدر در چه حالت فروش نشود، تخفیفات، تمام اینا ببین چی هستن؟ اجزای سیستم یا مدول‌های سیستم است. هر زمانی شما از تاپ داون اپروچ استفاده میکنید سیستم به طور کلی مد نظر میگیرید، بعدش سیستم شما به حصه‌های کوچک تقسیم کرده می‌بینید تا زمانی که به اونمو آخرین نقطه کامپوننت سیستم برسید که در ریکوایرمنت شما ذخیره کردین. این طریقه تاپ داون اپروچ است. What is the advantage? The main advantage of top-down approach is that it is a strong focus on requirements, helps you to make a design responsive according to requirement. خب قبلا گفتیم یعنی کل فوکس تاپ داون اپروچ است که چیزی که ما ریکوایرمنت داریم به اساس این ریکوایرمنت ما شما دیزاین خود را بسازیم، دیزاین سیستم رو بکنیم. Disadvantage is project and system boundaries tends to be application specification oriented. خب یکی از مشکلات دیگه که مثلا این است که محدودیت سیستم به اساس application specification oriented است، یعنی به اساس خصوصیاتی که سیستم ساخته شده به اساس اون باشه. باوندریش یا لیمیتد یا محدودیت یا سرحدهای سیستم که لیمیتد یا محدودیت می‌داره. چرا؟ چون ما به اساس ریکوایرمنت ساخته سیستم می‌سازیم، نه به اساس یک جنرال پرپس، نه به اساسی که از مدل‌های کوچک ما مدل‌های بزرگ بسازیم. Thus, it is more likely that the advantages of component reuse will be missed. خب یک از دیگر disadvantage است که از کامپوننت‌هایی که از قبل ساخته شده ممکن امکان داره که دوباره از او استفاده نشه. The system is likely to miss the benefits of well-structured simple architecture. خب یک از مشکلات دیگه ای که از تاپ داون اپروچی است که سیستم شاید به احتمال زیاد که از استراکچر بودن یعنی ول استراکچر بودن یا ساختمان درست بودن و سیمپل آرکیتکچر و آرکیتکچر ساده اینا نتونه به وجود بیاره از طریق تاپ داون اپروچ. این حالا وقت از دیولپر شما با دست خودتون است که سیستم به اساس تاپ داون میسازین یا به اساس باتم اپ میسازین. Before structuring the architecture of a system, you can take survey of several systems with similar architecture and draw up their corresponding problems. You can structure an additional architecture combining the information received from the survey. You may not get the solution to all problems by surveying previous system, but you can solve many of your problems. خب قبل از اینکه ما سیستم بسازین شما یک سروی کلی انجام میدید و با اساس سروی ممکن شما پرابلم هایتون در کل حل بسازین و یا ممکن پرابلمی که سیستمی باشه شاید رو حل نکنید. شما با سابقه شما باید تصامیمی را بگیرید با خاطر ساخت یک سیستم. این تصامیم از قبل چی هستن؟ Prepare estimate of system performance, design a reuse plan, organize system into subsystem, identify concurrency, allocate subsystem to hardware, manage data store, handle global resource, choose a software control strategy, handle boundary conditions, and finally select architecture style. خب در کل از این 7 تصامیمی که شما سیستم میگیرین 3 دانه از این کارخانگی شما باشه، شما را باید به دست یاد بگیرین و متوقع از 1 الی 7 ما شما امروز مطالعه میکنیم.
Okay.